اگه میخوای موهای زائد بدنت برای همیشه از بین بره و دیگه پول لیزر ندی، پس این ویدیو رو تا آخر نگاه کن. میخوام یه راهکار خیلی ساده و تضمینی بهت یاد بدم که خودت توی خونه برای همیشه موهای زائد بدنت رو از بین ببری. قبل از اینکه بریم سراغ راهکار، اون قلب سفید رو برام قرمزش کن تا انرژی بگیرم. فقط کافیه یه مقدار پودر زاج سفید و روغن مورچه رو با همدیگه ترکیب کنید و بعد از شیف کردن روی بدنتون ماساژ بدین. بعد از یه مدت میبینید که موهاتون دیگه اصلاً رشد نمیکنه. راستی یه نکته خیلی مهم داره که توی کپشن برات مینویسم و حتما باید رعایتش کنی. این پست رو بفرست برای دوستات تا اونام استفاده کنن. اگه میخوای موهای زائد بدنت برای همیشه از بین بره و دیگه پول لیزر ندی، پس این ویدیو رو تا آخر نگاه کن. میخوام یه راهکار خیلی ساده و تضمینی بهت یاد بدم که خودت توی خونه برای همیشه موهای زائد بدنت رو از بین ببری.